درود، من ترانه هستم. قربانی میکروچیپ. 6 ماه پیش اطلاعات گشتزاران شریف محمدی تبار، شهریار محمدی تبار، حسن محمدی تبار و مددکار زندان آقای جعفری من دزدیدن، بردن به من آمپول میکروچیپ تزریق کردن. 6 ماه دارن شکنجه میکنن. دیشب تو هتل تهران خواستم من بکشن. ساعت 3 شب فرار کردم. امروز داخل تاکسی مغز سرمو با میکروچیپ سوراخ کردن، خواستن اعدامم کنن، منو بکشن. من نمیدونم چی کار کنم، باید فرار کنم از ایران. اینا نمیذارم، میگن هر جا دنیا بری این دستگاه بین المللیه، اونجا مغزتو سوراخ میکنیم، قلبتو سوراخ میکنیم. قبلا تمام بدنم تیکه پاره کردن. این اطلاعاتی ها مال شهرستان گشتزاران هستن. ماش لور خر دهاتی گوسفندوستم، میخوام منو بکشن. مردم به هیچ عنوان سرم آمپول تو بیمارستان های ایران به خودتون تزریق نکنین. روزی 800 نفر رو دارن قتل عام میکنن.